تالکا شناسنامه صناعت تاجیکستان. Правительство страны прекрасно сознает значение ТАДАЗа для экономики страны. Можно отметить, что успешная работа завода позволяет обеспечивать экономическую независимость и безопасность государства. Именно поэтому правительство поставило задачу определить реальную картину, которая складывается на ТАДАЗе, определить реальное влияние, которое оказывает завод на экономику страны. تالکا یکی از بزرگترین استحصال کنندگان الومینی در اتحاد دولت‌های مستقل و یگانه استحصال کننده الومینی در آسیای مرکزی می باشد که طول سالهای طولانی همچون یکی از شرکت‌های با سرعت رشد یابنده تاجیکستان نام برآورده. در اساس منیجمنت معاصر و سیستم بین المللی حسابات مالیوی ساخته شده است. همچون نمونه عبرت تطبیق اصلاحات اقتصادی در تاجیکستان گردیده است. 31 مارس شرکت 45 سالگی تأسیس یابی خود را جشن می‌گیرد. در همین روز در سال 1975 در زواد الومینی تاجیکستان اولین فلزات الومینی گداخته شد که با همین به نخستین کارخانه عظیم صنعتی مملکت اساس گذاشته شد. کارخانه الومینی تاجیک را تمام خلق اتفاق شوروی بنیاد نمود. بنیاد اولین کارخانه الومین براری در تاجیکستان باعث افتخار ساکنان جمهوری گردید. تدس کارخانه شهرآفر بوده در زمینه آن یک مرکز بزرگ در منطقه شهر ترسونزاده ارز هستی نمود. از حساب کارخانه، راه‌ها، درمانگاه‌ها، کودکستان‌ها و لاگرهای پیانری ساخته شدند. در خود کارخانه باشد ساحه اجتماعی از طلبات معیارهای به دور بی‌سابقه رشد نموده، در حدود آن بهترین انشاءات‌های اجتماعی و فرهنگی کشور، بیناهای استقامتی، مرکزهای استراحتی، مؤسسه‌های طبی و کودکان ساخته مورد استفاده قرار داده شدند. تاجیکستان الومینی زواد الومینی تاجیکستان را تمام مردمان شوروی دست به دست داده با هم ساختند. آن انشاءات بین المللی به شمار می رفت که زیرا که در بنیاد آن نمایندگان زیاده از 60 خلق و ملت ها از تمام جمهوریه های عمومی اتفاق اشتراک کردند که باعث افتخار تاجیکستان و تاجیکستانیان بود. در یک وقت به غیر از کارخانه الومینی تاجیک همزمان یک چند کارخانه های عظیم کشور از جمله زواد نوری های آزاتی بخش، زواد کیمیایی یاوان، زواد سمنت دوشنبه و غیره مورد بهره برداری قرار داده شدند. سلسله انشاءات ها که بعداً همچون کامپلکس تریتوریوی استحصالی جنوبی معروف گردید، مملکت اگراری را تدریجاً به کشور اندستریالی تبدیل داد و برای چندین سالها جهت رشد من بعد اقتصادی و اجتماعی تاجیکستان زمینه مستحکم گذاشت. ما افتخار داریم که تا به امروز کارخانه ما ماهیتاً روحیه اینترنشنالیسم خود را نگاه داشته است که در آن تاجیکان، ازبک‌ها، روس‌ها، تاتارها، نیمیس‌ها و دیگر ملت‌ها پهلو به پهلو یکدیگر کار می‌کنند. کارخانه الومینی تاجیک که سال 2007 به شرکت الومینی تاجیک تالکا تبدیل نام کرد، امروزها کارخانه عظیمترین صنعتی جمهوری بوده الومینی باشد مال اساسی صادراتی مملکت محسوب می‌یابد. اقتدار لایحه‌ای کارخانه استحصال 517,000 تن و 360,000 تن انود کلسی الومینی در یک سال می باشد. تالکا اولین برند تاجیکی از روی معیارهای جهانی می باشد که محصولات آن به بسیار کشورهای جهان از قبیل ترکیه، ازبکستان، ژاپن، چین، اروپای غربی، امریکا و غیره صادر کرده می شود.
Наша компания вносит شرکت بابت غنی‌گردانیدن بودجه جمهوری سهم ارزنده داشته. به خزینه دولت درآمد نظررس را وارد می‌نماید و به همه وسیله تقریباً 8000 نفر را به جای دائمی کار تامین می‌کند. در سالهای اخیر درآمدناکی آن 20% افزایش یافته. از حساب محصولات صادراتی و کشور بیشتر از 20% درآمد اسعار می‌دهد. باید ذکر نمود که استحصال صنعتی تالکو و شریکان آن 25-30% حجم عمومی محصولات صنعتی تاجیکستان را تشکیل داده. تقریباً 30% محصولات صادرات کشور به ذمه کارگاه‌های آن راست می‌آید. айни ҳол сохтори ширкати алюминии тоҷик сохтори ҳозиразамон буда ба тамоми талаботҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. оинномаи ширкат ҳамчунин иваз шудааст. дар корхона шӯрои директорон ва шӯрои нозирон фаъолият дорад. дар шӯрои нозирони ширкати алюминии тоҷик намояндагони ҳукумат, вазорату мақомотҳои давлатӣ ва роҳбарияти корхона дохил мешавад. ин ба корхона имкон медиҳад ки идоракунии корпоративии ширкат мустаҳкам шуда нақшаҳои стратегии рушди ширкат саривақт таҳия гарданд ва шаффофияти фаъолияти он таъмин карда шавад. عملاً در حال بعدی به شرکت آلومینی تاجیک تبدیل یافتنی تداس، کارها در سمت جاری نمودن نظام همگرایی، اداره کنی، همچون واسطه مؤثری بلند برداشتن ثمره‌ناکی سیستم اداره کنی و به این وسیله بلند برداشتن نشان دهنده های شرکت آغاز یافتند. عملاً در حال بعد تبدیل نام کردن کارخانه آلومینی تاجیکستان به کارخانه واحد دولتی شرکت آلومینی تاجیک تالکو تطبیق نظام همگرایی منیجمنت و به طور فعالانه شروع گردید. نظام مذکور چون وسیله عمل کننده امکان فراهم می آورد که ثمره بخشی نظام اداره بالا برده در مجموع به راه اندازی فعالیت شرکت مساعدت کرده شوند. سال 2008 تالکو در تاجیکستان اولین شرکت گردید که نظام همگرایی منیجمنتی صفت را تطبیق نموده سرتیفیکات بین المللی ISO 9001-2008 را به دست آورد. سال 2013 تالکو اولین کارخانه صنعتی تاجیکستان و استحصال کننده اولین آلومینی اولیه آسیای مرکزی گردید که سرتیفیکات مطابقت را با نظام بین المللی همگرایی منیجمنت اکولوژی ISO 14001-2004 صاحب شد. سال 2013 با مقصد براه ماندن تشخیص مجموع نظام اداره حفظ مهنت و امنیت استحصالی و معین نمودن حالت فعلی آن تالکو نظام منیجمنت بخطری کسبی و سلامتی را تطبیق نموده صاحب سرتیفیکات مطابقت استاندارد بین المللی اکساس 18001-2007 گردید. سال 2019 شرکت آلومینی تاجیک از اودیت ری-سرتیفیکاسیونی مطابقت نظام منیجمنت شرکت با استانداردهای بین المللی ISO 9001-2015 ISO 14001-2015 و اکساس 18001-2007 با موفقیت گذشت. طبق نتیجه های سنجش مقرر کرده شد که نظام منیجمنت شرکت عمل می نماید، ثمره بخش می باشد و با معیارهای استانداردهای بین المللی جوابگو می باشد. نظام همگرایی منیجمنت که در یک وقت جوابگوی طلبات یک چند استانداردهای بین المللی از جمله ISO 9001, 14001, 45001 و اکساس 18001 می باشد، نه تنها به کارخانه آلومین براری جهت بالا بردن صفت محصولات و بهبود بخشیدن همه نشاندهنده های کلیدی فعالیت آن مساعدت می نماید، بلکه برای رشد منبعه استوار تالکو دورنما نیز محسوب می یابد. از لحظه تبدیل یافتن کارخانه آلومینی به شرکت آلومینی تاجیک، تامین شفافیت فعالیت آن همیشه مسئله اولین درجه باقی میماند. تالکو اولین کارخانه صنعتی کشور گردیده است که با برگزاری اودیت مالیوی مستقل بین المللی فعالیت خود را تشبثکارانه نشان داده ایستاده است.
نتیجه‌گیری فعالیت مالیوی دوره سالهای 2006-2019 را در بر می‌گیرد که با شرکت‌های بین‌المللی آدیتوری مور استیونز، RSM و BDO گزارنده شدند نشان دادند که در فعالیت شرکت آلومینی تاجیک طبق نشان دهنده‌های EBITDA یعنی درآمد تا پرداخت فایز قرض اندازها و خراجات استهلاک کمبودی جدی موجود نیست. نظام کاری شرکت در رقابت پذیر بوده، در دورنمای فعالیت استحصالی آن مشکلات جای ندارد و با طلبات استانداردهای بین‌المللی حسابات مالیوی مطابقت می‌نماید. از جانب آدیتوران قید گردید که شرکت آلومینی تاجیک عهده‌داری خود را در نزد بودجه منتظم و در حجم پورا پرداخت می‌کند. کاهش سرعت اقتصادی جهان و مشکلات فعالیت استحصال کنندگان عظیم آلومینی را در شرایط بحران اقتصادی جهانی سالهای 2013-2016 را با بررسی گرفته چنین دلیل را باید قید کرد که هرچند شرکت آلومینی تاجیک در این دوره در قطار دیگر شرکت‌های آلومینی زیانت نظررس دیده باشد هم سالهای اخیر توانست که آن را به طور قطعی تغییر داده از روی نتیجه فعالیت مالیوی فایده صاف به دست آورد. خلاصه مهم حسابات اودیتی از طرف شرکت‌های اودیتوری نسبت به تلک و مثبی ارزیابی گردیده، شفافیت شرکت، رقابت پذیری ساختار تندری آن و فروش محصولات آن مطابقت با استانداردهای بین‌المللی برگزاری شدند. تشکل کارخانه عظمت صنعتی تاجیکستان همچون شرکت نوی معاصر در شرایط خیلی مرکب صورت می‌گیرد. بحران مالیوی اقتصادی 10 ساله اخیر که خصوصیت عمومی جهانی داشته باعث یکباره پس رفتن استحصالات، بسته‌شوی ده‌ها کارخانه در تمام جهان و زیانات به چندین میلیون ها برابر استحصال کنندگان جهانی آلومینی گردیدند. برای تلکو وضعیت در دوره مذکور دو چندان گران گردید. پاشخوری اتحاد شوروی باعث خراب شوی سیستم اقتصادی تمام قلمرو آن گردید. در شرایط نو و خیلی دشوار کارخانه آلومینی تاجیک باید استحصال خود را در شرایط تنزل دیگرگونی‌اش که به گذریش از اقتصادیات بنفشه‌گیری مرکزی و بازار رقابت بخش علاقمند بود. به قسمت از همه دردآورش ضرورت خریداری و واردات اشیای خام به کشور با نرخ‌های جهانی بود. تنزل یکباره حالت اجتماعی کارگران زواد باعث روی افتادگی هر یکی آنها گردیده بود. رویداد مهم در حیات تدس در این دوره مشکل 31 مارس سال 1995 تشریف اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای هزاران کارگران زواد یک مرحله مهمی گردید و برای سفربر کردن تمام قوه و امکانیت ها برای از این حالت برآوردن کارگاه تکانی جدی بخشید. Отсутствие в Таджикистане основного сырья, نبودن اشیای خام اساسی در تاجیکستان، دور بودن کشور از بندرهای جهانی، خراجات نظررس نقلیات و وابستگی از تغییریابی نرخ‌های جهانی به اشیای خام و خاکه آلومینی همه این خوف استحصال زواد آلومینی تاجیک را بلند برداشته در مقایسه با شرکت‌های صنعتی خارجی شرایط نسبتاً کمتر مساعد را فراهم آورد. در چنین شرایط تلکو به طور واضح با مشکلات غیر چشم داشت ادامه فعالیت مواجه شد. مسئله مذکور باید به ثمر و در مهلت کوتاه‌ترین راه حل خود را پیدا می‌کرد. اصلا مجازاً گوییم با مقصدی به افق امکانیت ها نظر کردن، دورنمای نو را معین کردن و در این سمت کارهای بی‌مثل مانند را انجام دادن ضرور است که زینه به زینه با فوت هر یک قله آن را پسی سر نماییم. در دوره بدشوی وضع بازار جهانی آلومینی با سبب بحران جهانی مالیوی اقتصادی اهل زحمت شرکت غمخواری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را احساس و قدر می‌کردند. ضمن سمینار در ماه دکبر سال 2013 با نظر داشت اهمیت شرکت آلومینی تاجیک در اقتصادیات ملی و نقش بزرگ اجتماعی آن سرور دولت برای دریافت راه‌های دستگیری دولتی تلکو به وزارت و اداره‌های کشور دستورهای مشخص داد که ماه ینور سال 2014 در قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درج شده است.
واقعاً از لحظه گرفتن مقام شرکت در سال 2007 تالکو را وادار نمود که طبق جدول قطعی ضد بحرانی فعالیت کند و راهبریت و متخصصان آن سعی و کوشش زیاد به خرج داده برای اجرای قرارهای مهم استراتژیکی و برقرارسازی اقتدارهای استحصالی، کم کردن خراجات، به شرایط موافق گردیدن استحصالات و نگاه داشتن رقابت‌پذیری تالکو در بازار جهانی آلومینی تمام تدبیرهای اندیشیده را روانه کند. شرکت نظام مخصوصی کاهش دادن خراجات را جاری کرده است. مثلا اگر خراجات استحصالی در سال 2010 790 میلیون سامانی را تشکیل داده باشد، پس در سال 2015 آن به 565 میلیون سامانی کم شد و با نظرداشت فرقیت مبادله اسعار 2 مراتب کمتر است. شرکت آلومینی تاجیک سال 2015 استحصال محصولات به گرمی تاب‌آور را به راه ماند. استحصال خشت‌های نوع‌های گوناگون، کوارتزیت، گرافیت 97%، اینچنین شیشه مایع به شرکت امکان داد که همه ساله 20 میلیون سامانی را صرفه نماید. شرکت برای دیورسیفیکاسیون در ساحه نقلیات یک قطار چاره‌ها را اندیشیده است. به شرکت آلومینی بنابر به سبب از جهت جغرافی با منبع‌های اشیاء خام اساسی و مسافه دور جایگیر بودن و نرخنامه‌های بلندترین خراجات نقلیات راه آهن همسایه کشورهایمان ضرری کلان مالیوی می‌رساند. عامل نقلیات و افزایش ارزش محصولات شرکت آلومینی تاجیک تأثیر بی‌نهایت زیاد رسانده، آن بیش از 30% را تشکیل می‌دهد. در این زمینه تالکو با مقصد پیشگیری از چنین حالت یک قطار تدبیرها را عاید به دیورسیفیکاسیون ساحه نقلیات اندیشید. تشکیل صادرات آلومینی با راه بندرهای ترکیه، ایران و گرجستان از همه ثمرناک بود که امکان داد که تعرفه‌ها برای هر یک تن بار توسط چنین تدبیرجویی 50-70 دلار را کاهش داده شود. پس از قطع شدن انتقال گاز از ازبکستان همسایه، در سال 2012 شرکت آلومینی تاجیک در کارخانه خود 5 تجهیزات تجزیه گاز را از انگشت محلی نصب و به کار درآورد. تشکیل استحصال خودی گازی سینتز باعث صرف کردن سالانه 15 میلیون دلار آمریکایی گردید و در طول قریب 6 سال اخیر شرکت تقریباً 100 میلیون دلار آمریکایی را صرف کرد و احتیاج به گاز داشتن کارخانه آلومینی را پررا تامین نمود. در دایره عملی سازی استراتژی تالکو فراهم آوردن شرایط زمینوی برای خود تامین کنی کارخانه در استحصالات اساسی و یاری رسان برای استحصال آلومینی ماه ایون سال 2012 در زمینه شرکت جمعیت محصولات محدود تالکو ریسورس تأسیس داده شد که وظیفه اساسی آن استخراج و تامین کردن کارخانه‌های صنعتی کشور با معدن از جمله آلومینی با انگشت محلی می باشد. با سپارش به واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان، جهت تامین استحصال تالکو و دیگر کارخانه‌های صنعتی جمهوری، حکومت در ماه مارس سال 2013 به تالکو ریسورس برای کار کرد و استحصال انگشت اعلی صفت در 2 موضع جیجیکرود و کانته کانفان یغناب در ناحیه عینی ولایت سوخت اجازت نامه داده است. شرکت در مدت 3 سال برنامه استفاده اقتدارهای استحصالی جمهوری تاجیکستان را عملی نمود که مقصد اساسی آن جلب نیروی صنعتی وطنی به سیستم استحصال آلومینی بود. طبق نتیجه های این لایحه زیاد از 60% تمام تجهیزات و جزءهای برای استحصال آلومینی ضروری در زمینه کارخانه های وطنی استحصال کرده شدند که خراجات شرکت را خیلی کاهش داده، محصولات ناکی و درآمدناکی آن افزود. جلب تالکو و اقتدارهای صنعتی تاجیکستان توسط رشد استحصالی و مالیوی آنها به رشد قریب 40 کارخانه وطنی تأثیر مثبت رسانید. بعضی آنها پس از مدتی غیر فعال در نتیجه بحران کنونی اقتصادی در کشور برقرار کرده شدند. در چنین شرایط تشکیل زیاده از 4000 جایهای نوی کاری
عامل مهم حیاتی گردید. طبق برنامه رشد تالکو که به تشکیل کارخانه‌های وطنی کارکرد آلومینی در تاجیکستان روانه کرده شده است، ماه سپتامبر سال 2011 شریک شرکت تالکو منیجمنت در شهر دوشنبه یکی از کلانترین کارخانه‌های آسیای مرکزی را عاید به استحصال مصنوعات کابلی و سیمی تالکو کابل را با استحصال 420 نامگوی محصولات ساخته به استفاده داد. شرکت دارای پایگاه ضروری تکنولوژی بوده، با تجهیزات حاضر زمان استحصال کنندگان پیشرفته جهانی سیترا ایتالیا و مالیفیر فنلاند مجهز شده است. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در مراسم افتتاح کارخانه کابل تالکو اشتراک کردند. سال 2009 در زمینه شرکت آلومینی تاجیک پژوهشگاه علمی تحقیقاتی متالورژی تأسیس یافته است که هدف آن گذرانیدن تحقیقات و تهیه تکنولوژی علمی اینوواسیونی گزارش تالکو به اشیای خام مینرالی محلی، کم کردن تاثیر منفی پرتوهای صنعتی آن به محیط زیست و تکمیل دادن آن تهیه کنسترکسیوها و تجهیزات تکنولوژی برای استحصال الکترولیز و انود، این چنین استحصال فتار و نمک ها می باشد. پژوهشگاه مذکور دارنده 19 پتنت خرد حقوقی مؤلف جمهوری تاجیکستان و 3 پتنت اوراسیایی برای اختراعات می باشد که با تطبیق آنها در استحصالات بابت رشد اقتصادی کشور سهم نظررس گذاشته می تواند. برای فعالیت پرثمر اختراعکاری و علم استحصالی پژوهشگاه تحقیقات های متالورژی تالکو با مکافات عالی تشکیلات پتنتی اوراسیا مدال طلایی بلینیکوف برای سهم در کارهای اختراعکاری و پتنتی لایق دانسته شد. با آمدن راهبریت نو ازبکستان در سال 2016 همکاری شرکت آلومینی تاجیک با کشور همسایه صفتاً به پایه‌های نوی سازنده به راه مانده شد. 27 سپتامبر سال 2018 اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف به شرکت آلومینی تاجیک تشریف آورده با رفت استحصالی آلومینی شناس شدند. سال 2018 تالکو خرید گاز طبیعی را از جمهوری همسایه دوباره آغاز کرد. قدم دیگری مشخص تالکو برای به راه ماندن همکاری‌های متقابلا سودمند با ساختارهای تجارتی ازبکستان این ماه می سال 2019 تأسیس جمعیت محصولاتش محدود کارخانه مشترک تالکو اوزافتوترک می باشد. جمعیت محصولاتش محدود از جانب فیلیال تالکو آلومینی ساختمان و شرکت ازبکی اوزافتوتریلر تأسیس یافته است. شرکت آلومینی تاجیک تالکو اوزافتوترک را در بنای خود با تجهیزات مجهز استحصالی تامین نمود. فعالیت اساسی کارخانه مشترک استحصال ماشین‌های بارکش خودپرتاب‌ها می باشد. در عین زمان تالکو به تکنولوژی‌های بی‌خطر سرمایه گذاری می کند، نو را به وجود می آورد و فاندهای موجوده استحصال را نوسازی می کند. طول 10-15 سال اخیر در صنعت آلومینی تغییرات جدی تکنولوژی استحصال فلز مذکور روی داد. راهبریت شرکت استراتژی رشد صنعت آلومینی وطنی را توسط جاری کردن لایحه‌های اینوستیسیونی مقصدناک تالکو تهیه و به تطبیق فعالانه آن آغاز نمود. یکی از آنها تطبیق برنامه نوسازی منتظم و پررأی استحصالات آلومینی و گذراندن آن به تکنولوژی نوی معاصر که امکان فراهم می آورد که در پیشامد نزدیکترین فاندهای اساسی نو گردیده تجهیزات فرسوده
با تجهیزات معاصر و عین زمان پیشقدم تکنولوژی صرفه‌کننده انرژی عوض کرده شود. اقتدارهای استحصالی کارخانه برقرار و در سالهای نزدیکترین استحصال آلومینی خیلی افزون گردد. Сегодня компания вынуждена عین زمان به شرکت ضرور است که برای تعمیر و ترمیم تجهیزات‌های فرسوده و کهنه‌ساخت مبلغ‌های زیاد را خرج نماید. طی سالهای آخر در صنعت آلومینی جهانی بخصوص در سمت تکنولوژی استحصالات آن دیگرگونی‌های کلی به وقوع پیوستند. در کارگاه ما ضرورت تطبیق برنامه‌های از نوسازی و تجدید کارخانه در مهلت‌های نزدیکترین که جهت گسترش استحصال الکترولیز و تأمین امنیت تکنولوژی‌های حاضر زمان و درستی مساعدت می‌نماید. برای حل مسئله مذکور در تالکو امکانیت‌های استفاده نموده زیادی موجود است. طبق برنامه موجوده از نوسازی خطهای تکنولوژی یکم، دوم، پنجم و ششم استحصالات الکترولیز پیشبری شده است که آن در مجموع از 3 حصه دستگاه و تجهیزات تکنیک استحصالی الکترولیزی کارخانه را تکمیل می‌دهد. دریکسیا استحصالات الکترولیز 11 امارت استحصالی، شعبه استحصالی و تکنولوژی، قطعه تفسانش و به کار در آوردن الکترولیزهای عبارت می باشد. 2 تا امارت استحصالی یک جای یک سلسله را تشکیل می دهند. موافق نقشه سلسله یکم از نوسازی کرده شده دک‌های الکترولیزی 196 عدد شنونده اقتدارشون زیاد می شود که در یک سال اقتدار استحصالی آنها 80,000 تن را تشکیل می دهند. یک جهت مثبت از نوسازی با از آن عبارت است که همه محصولات اشیاءهای خامی که به دک‌های الکترولیز داده میشوند به طور اتوماتیک داده شده محصول نوعی الکترولیزها را 6-8% زیاد نبوده اشیاءهای خامی که به داخل الکترولیزر داده میشوند صرفه کرده میشوند. Bizning yaqin rejalarimiz در نقشه نزدیکترین ما مسئله تجدید و ترمیم نوبت دوم سلسله دستگاه ها می باشد که در اساس آن 216 دهخانه با اقتدار 240 که و استحصال سالانه 140-142 هزار تن آلومینی اولیه نصب کرده می شود. لایحه در 2 مرحله با نصب 108 دستگاه معدن‌گدازی در هر یک مرحله با اقتدار سالانه 70,000 تن آلومینی اولیه عملی کرده می شود. از نوسازی استحصالات الکترولیزی قطارهای 5، 9، 10 و 6، 11، 12 زواد آلومینی تاجیک در 3 مرحله با نصب و به کار درآوردن وانه‌های نوی الکترولیز با اقتدار 255 کیلو آمپر که به هر یک سلسله 216 وانه شماره آنها 432 عدد خواهد رسید. خط استحصال الکترولیز پره اتونومی کرده شده. اقتدار سالانه آن 300,000 تن مسئولات می باشد. агар айни замон нерӯи барқи истеъмолшаванда дар электролизёрҳои амалкунанда 160-175 килоампера дар доираи 18,000 киловатт тонна ташкил диҳад, пас аз навсозии он хароҷоти барқ то ба 14,900 киловатт тонна дар силсилаҳои якум ва дуюм ва 13,500 киловатт тонна дар силсилаҳои панҷум ва шашум коҳиш меёбад. ба ғайр аз нерӯи барқ сарфаи дигар компонентҳои асосии истеҳсоли алюминӣ низ коҳиш меёбанд аз қабили кокси нафтӣ, креолит ва фториди алюминӣ. ногуфта намонад ки дар рафти аз навсозии силсилаҳои иморатҳои электролизӣ ширкати алюминии тоҷик технологияҳои навтарини соҳаи алюминӣ истифода шуда миқдори навъҳои баландсифати алюминии А8 ва А7 на кам аз 94% истеҳсолоти умумиро ташкил менамоянд. лоиҳаи дигари мақсадноки ширкати алюминии тоҷик аз нигоҳи миқёс ва стратегӣ ба ҳеҷ ваҷҳ аз нақшаҳои саноаткунонии тоҷикистон ки кишвар ҳангоми бунёди комплекси ҳудудии истеҳсолии ҷанубии тоҷикистон шурӯъ шуда буд, татбиқи барномаи гузариш ба ашёи хоми маҳаллӣ буд. барномаи ивазкунандаи воридоти талко на танҳо ба ҳалли мушкилоти кам кардани хавфҳои беруна ва таъмини рақобатпазирии маҳсулоти ширкат нигаронида шудааст, балки дар маҷмӯъ дурнамоии иқтисодии тоҷикистон ин саҳми мушаххаси сармоягузорӣ дар рушди саноати истихроҷи маъдан ва кимё мебошад ки
تشکل سمت نوی صناعت، انرژتیکا و متالورگیا و به بنیاد دهها انشاءات بزرگ صناعتی و به وجود آوردن هزارها جایهای نوی کاری تکان جدی بخشیده. به این وسیله به رشد اینفراساختار یک قطار منطقه های مملکت و بهتر نمودن وضع اقتصادی و اجتماعی آنها مساعدت می نماید. در دوام 10 سال اخیر شرکت الومینی تاجیک انشاءات‌های نوی استحصالی ساخته، همچنین یک چند شرکت و کارخانه‌های مشترک مورد بهره برداری قرار داد. امروز در تالکو علاقه یک گروه شرکت‌ها فعالیت دارند. صنعت الومینی تاجیک این شرکت تالکو ریسورس در یک سال تقریباً 400,000 تن انگیش تولید می کند و وابسته به احتیاجات بازار به این محصولات می تواند اخراج آن را یک چند مراتب افزایش دهد. از آغاز فعالیت آن در سال 2012 حجم استخراج انگیش تقریباً 2 میلیون تن را تشکیل داده است. امروز تالکو ریسورس به زواد الومینی تاجیکستان، تالکو کیمیا، مرکز برق و گرمدهی دوشنبه، زواد سمنت یاوان و دوشنبه و یک قطار کارخانه های دیگر کشور انگیش می دهد. با زیادشوی تناسب اشیا استخراج انگیش در کانهای کشاده که باعث افزایش خراجات می گردد، تالکو ریسورس تصمیم گرفت که به گزارش در قطعه های کانت و جیجکروت به اصول زیرزمینی کارکرد کانها نیز شروع کند. در دایره لایحه تأسیس کارپوراسیون کیمیایی و متالورژی تاجیکستان تالکو کمیکال در ماه سپتامبر سال 2016 ساختمان 3 انشاءات بزرگ صنعتی به انجام رسانیده شد. کارخانه های استحصال کریالیت اقتدار 12,000 تن، فتریت الومینی 18,000 تن و کسلته سولفات 130,000 تن در ناحیه یاوان. از سال 2017 تالکو کمیکال با تحویل محصولات خود به زواد الومینی تاجیکستان و صادرات آن به روسیه، آذربایجان و قزاقستان شروع کرد. طبق تکنولوژیایی که پژوهشگاه تحقیقات متالورژی تالکو تهیه کرده است، در اینجا استحصال صنعتی کوآگولانت وطنی برای تازه کردن آب به راه مانده شده است که از صفتش نسبت محصولات وارداتی پستر نیست. امروزها این محصولات طلبات پایتخت کشور شهر دوشنبه را به این نوع محصولات صنعتی پررقانه می کند. تالکو کیمینال این چنین نیت دارد که به بازار داخلی محصولات علاوگی کارخانه های کریالیت گیبس که حجم سالانه آن 75,000 تن خواهد بود، فروش تجارتی را به راه ماند. همچنین قسم تأمین امنیت اشیای خام نیروگاه های استحصال کریالیت و فتریت الومینی، تالکو فلوارید، استخراج و کارکرد معدن را در زواد کنسنتراسیونی در زمینه کارخانه معدن تازه‌کنی تکاب برای استحصال فتریت فلوتاتی 97-98% عملی می نماید. اگر در زمان شوروی این کارخانه های استخراج معدن و کارکرد در 10 سال نه کمتر از 32,000 رود استخراج می کرد، حالا این بیشتر از 30,000 تن است. تالکو فلوارید در سال 2019 به ساختمان باز یک کارخانه استخراج و کارگرد کان کزناک در ناحیه عینی شروع کرد که تجهیزات نو خریداری و به تاجیکستان انتقال داده شده است. کنسنتراسیون معدن 150,000 تن در یک سال، استحصال کنسنترات فلوارید 97% یعنی 40,000 تن در یک سال. در زمینه کارخانه نو تقریباً 300 جایهای کاری تأسیس داده می شوند. ماه اپریل سال 2017 شرکت تالکو گولد برای تطبیق لایحه اینوستیسیونی از خودکنی کانهای کانچاچ تأسیس داده شد. هدف لایحه در تاجیکستان مرکزی در اساس ذخیره‌های ثابت شدن معدن اقتدارهای صنعتی که به مجموع یگانه استحصالی متحد شدند. ساختمان مینه‌ها، چاه‌ها، کامراهای هموار، چاه‌های جدا شده، خط سیرها
و استفاده اصولهای دیگر آموختن کانهای مدنی، بنیاد کارخانه غنیگردانی با مورد بهره برداری قرار دادن خطهای علاهیده استحصالی برای غنیگردانی طلا و سرمه، ساختمان و به کار درآوردن یک زواد متالورژی برای استخراج متالها، طلا، سرمه، نقره، سیماب و غیره. طبق حسابهای پیشکی، ذخیره های عمومی کانهای کانچاچ چنین است: سرمه 264,616 تن، طلا 49,9 تن، فلورید 76,650 تن، نقره 59,144 تن، سیماب 1,197,1 تن. 24 ایون سال 2018 مراسم رسمی آغاز ساختمان مجمع استحصالی تالکا در ناحیه عینی برگزار گردید که در آن اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان شرکت داشتند. تالکا گفت استحصال طلا و سرمه در میانه سال 2020 به نقشه گرفته شده است. شایان ذکر است که حجم استحصال سرمه تالکا گفت در آینده زیاد از 10% محصولات جهانی خود را تشکیل خواهد داد و با نظر داشتی متحدسازی فعالیت شرکت با سهام، جمعیت محصولاتش محدود تیبت مای خوایو زیاد از 27% بازار جهانی این محصولات را تشکیل می‌دهد. با مورد استفاده قرار دادن اقتدارهای نوی استحصالی بیش از 600 جای نوی کاری فراهم آورده می شود. راهبریت شرکت فعالیت خود را در اساس دستور و سپارش‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان براه مانده، پیوسته در سمت رشد فعالیت، نوسازی استحصالات با استفاده از تکنولوژی‌های پیشرفته و جستجوی شریکان نوی تجارتی که به واسطه به رشد شرکت ملی صادقانه خدمت می‌کند. در عین زمان تالکا به یک کارپوراسیون کارکرد معدن‌های کوهی و صنایع کیمیا تبدیل داده شده است. شرکت آلومینی تاجیک امروز 45 ساله می شود. در مدت 45 سال هم از جهت تکنولوژی و هم از جهت عوض‌شوی سیستم اداروی استحصالات دیگرگونه‌های کلی دیده می شوند و از این شده برنامه مدرنیزاسیون شرکت آلومینی تاجیک یکی از مقصدهای استراتژی فعالیت شرکت به حساب می رود. امروز ما با شرکت بزرگترین چینی چالیکو شرطنامه و اساسنامه تکنیکی اقتصادی مدرنیزاسیون استحصالات رو امضا کردیم و با شرکت چاینا ماشین کارپوریشن نیز شرطنامه EPC+F یعنی ساختمان کارخانه 300,000 تن آلومینی رو به امضا رسانیدیم و با باوری کامل گفتنیم که ما مقصد امسال آغاز کردن این مدرنیزاسیون را داریم. مسئله مهمترین این مدرنیزاسیون است. در حقیقت مسئله دوم این مسئله سازمان دادن سیستم لوجستیکی خیلی موثر و ساده و در حالت‌های ضروری در عوض شونده است. خوشبختانه این سیستم در فعالیت کارخانه ما امروز موجود است. سیستم لوجستیکی ما از سیستم مولتی مدلی عبارت است، یعنی با استفاده هم راه‌های آهن و هم استفاده از راه‌های اتومبیلی ما توانستیم که تامینات با میلان استحصالات را از اشیاء خام نوابسته از اون تضاد و پروبلم‌های سیاسی و رژنالی که در فعالیت ما موجودند ما توانستیم که این فعالیت خود را حفظ نماییم، استحصالات خود را حفظ نماییم. مدرنیزاسیون استحصالات در حقیقت خیلی ضرور است، چون که چنانه که می‌دانید امروزها برای تحلیل درجه رقابت‌پذیری این یا آن اقتصادی ملی پیش از همه درجه موجودیت تکنولوژی‌های اتوماتیکی اداره شونده یعنی روباتیزاسیون و استفاده اینتلکت صنعی بهاگذاری اون رو جابجا می‌کند. از این شده مقصد ما پیش از همه در استحصالات وطنی جاری کردن
هم اینتלקتی صنعی و هم سیستم‌های اتوماتیکی اداره‌شوی استحصالات و البته استفاده وسیع ربات‌ها که میتواند درجه صفت و نظام و انتظام استحصالات رو کلاً عوض کند و محصولات ما بازارگیر گردد. بودن سیستم لوجستیکی خیلی مکمل، بودن اشیاء خام محلی که برنامه همچنین از جانب قرار حکومت مخصوص حکومت جمهوری تاجیکستان پیاده کرده می شود. گزارش هم به اشیاء خام محلی و اینچنین استفاده نیروهای استحصالی وطنی با اون برنامه وارد عوض شونده ای که در ما استفاده برده شده است، ما میتوانیم که ثمراناکی استحصالات را نیز از این جانب خیلی و خیلی دیگرگون و مثبت سازیم. بودن سیستم لوجستیکی، بودن مدرنیزاسیا و استحصالات نوین جهانی به کارمندان طلبات سطح کسبیت بلند بین خلقی نمیتواند دیدن. از این شده طبق سفارش حکومت جمهوری تاجیکستان و خصوصا پیشوای ملت پرزیدنت کشور ما برنامه آموزش کارمندان بلند اختصاصی درجه کسبیت بین خلقی در هم دانشکده‌های خارج کشور هم داخل کشور این برنامه را ما برده ایستادیم و امروز اون جوانانی که با سربلندی میتونن این استحصالات رو پیش برند در تاجیکستان هستند و اون مقصدی که در نزد خود گذاشتیم ما با باور کامل گفتنیم که ما میتونیم اون رو با سربلندی اجرا کنیم. کارخانه آلومینی تاجیکستان شناسنامه صنعت تاجیکستان است. امامعلی رحمان.